خیلی مخلصی خوش سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ انشالله هر جا که هستین خوب و خوش باشین، سلامت باشین و خوشحالم که دوباره کنارتونم. دمتون گرم که از من و کانالم حمایت میکنید، همراه همید و خوشحالم که دوستای خوبی مثل شما دارم. این جایی که امروز اومدم براتون ویدیو بگیرم حسابش با همه جاهایی که تا حالا رفتم فرق میکنه. اینجا همه چی رنگ و لعاب دیگه ای داره و شاید شما همه این اجناس و جاهای دیگه هم دیده باشین، اما من به شما میگم دیدن اینجا یه چیز دیگه است براتون. همه چی یه جوری کنار هم چیده شده که قشنگتر دیده میشه و در کنار بافت معماری سنتی شما رو قشنگ میبره به 50 سال قبل تهران و حال و هوای قدیم. راستی تا یادم نرفته، اگه عضو کانالم نیستین و به سبک ویدیوهای من علاقه دارین، خوشحال میشم چنلم رو سابسکرایب کنید، همراه من باشین و از من و کانالم حمایت کنید و با من همراه بشین. اینجا بازارچه سنتی تجریش تهرانه، جایی که انقدر کنجکاوتون میکنه که تا ته راسته و پیچ و خمای این بازار رو برید و ببینید به کجا میرسه. کلا قدم زدن تو تجریش حال هوای خیلی خوبی داره و با من امروز همراه باشین که با هم بریم و توی این بازارچه سنتی و میدون تجریش یه گشتی بزنیم که مطمئنم شما هم از همراه شدن با من لذت میبرین.
راستی خیلی دوست دارم بدونم که شما تجربه اومدن به بازارچه تجریش رو دارین یا نه و اگه اومدین، اگه دیدین، نظرتون راجع به این بازارچه تو کامنت ها به من بگین. راستید اگه تجربه خریدم از بازار تجریش رو داشتین، نظرتون راجع به قیمتاش چطور بوده؟ یعنی قیمتای این بازار نسبت به جاهای دیگه ارزونتر بوده، گرونتر بوده و آخرین باری که به این بازار اومدین کی بوده؟ خیلی مخلصی خوش اومد.